بیگم صاحبه، شانو، بیگم صاحبه، حالتون خوبه؟ معصومه خوبی؟ معصومه پاشو، چت شده؟ معصومه بلند شو عزیزم، بلند شو، پاشو، همه چی درست میشه. معصومه یکی بره راننده رو صدا کنه. شانو به راننده بگو ماشینو ببره بیرون. بدو خانم. عزیزم آروم باش، خوب میشی. مامان، حال معصومه چطوره؟ دکتر داره معالجش میکنه. مامان چی شده؟ چطور این اتفاق افتاد؟ هرچی قسمت باشه اتفاق میفته. به خاطر بی احتیاطی بلال همه چی خراب شد پسرم. بلال چی کار کرده مامان؟ داشت تو سالن بازی میکرد. ماشین کنترلیش رفت زیر پای معصومه و افتاد. پسرم دعا کن، خدا کمکش کنه انشالله. کاش دکتر خبرهای خوبی بهمون بده. انشالله. ما خیلی سعی کردیم مادر و بچه رو نجات بدیم، اما نتونستیم این کارو بکنیم. اگه بچه رو سقط نکنیم ممکن همسرتون بمیره. معصومه رو نجات بدیم. بلال بیا یه سیب بخور. تو ظهرم هیچی نخوردی. اشتها ندارم. با مامانم میخوام غذا بخورم. از اینجا برو. باشه من میرم. اومدم بهت بگم حال مادرت الان چطوره. خب بگو حال مامانم چطوره ها؟ اصلاً خوب نیست. میدونی آقا خیلی عصبانیه و اگه بفهمه تو با ماشین بازی میکردی اون وقت توبه اون وقت خدا نجاتت بده.
از عمد که این کارو نکردم. خاله حسینا بود که این کارو کرد. به هیچ کس هیچی نگو. اگه هم بهشون بگی کسی به حرفت اهمیت نمیده. تازه همه با هم دعوات میکنن. بهتره اینجا توی خونه بمونی و به هیچ کس هم هیچی نگی. فهمیدی؟ بله. زود باش. بیا سیب بخور. شاید منو مثل خودت ندونی، اما شانو زیر دین کسی نمیمونه. خانم الان توی بیمارستانه، بعد تو اینجا داری حلوای هویج درست میکنی. برای خودم که درست نمی کنم. برای سلامتی خانم نذر کردم که خانم زودتر خوب بشه. آره، نیت تو برای این نذر خیلی خوب میدونم. اگه بلال حقیقتو به آقا میگفت همه چی برات خراب میشد. چه حقیقتی؟ چی داری میگی شانو؟ نکنه زده به سرت؟ از من پنهون نکن. من با چشمای خودم دیدم دست آقا بلالو گرفته بودی. اما هوا تو دارم. نمیذارم لو بری. آقا بلالو خیلی ترسوندم. لط نمیده. خیلی دوست دارم بغلت کنم. خب یه چیزی رو به هم بگو. درباره خانم چیزی میدونی؟ نه، من چیزی نمیدونم. من که تو خونم چی باید بدونم آخه؟ خب زود باش دیگه. عملش خیلی طول کشید. امیدوارم همه چی خوب باشه. پسرم، مرگ و زندگی دست خداست. براش دعا کن. شاید خدا عشقتو نجات بده. ما همسرتون رو نجات دادیم، اما بیرون آوردنش از این شو کار شماست آقا احمد. بله. بیاین اتاقم، میخوام باهاتون صحبت کنم. دکتر، همه چی رو به راهه؟ یعنی چی شده دکتر؟ اتفاقی افتاده؟ بهم بگین. خبر بدی براتون دارم. خبر بد؟ اما شما که گفتین حال معصومه خوبه. پس خبر بد چیه؟ همسرتون دیگه نمیتونه مادر بشه. با اتفاقی که افتاده اون دیگه نمیتونه مادر بشه. ممنونم. خیلی ممنون. معصومه، صداشو شنیدم اما نمیتونم ببینمش. حق با پدره. کسی که بیهوش صدا رو هم میشنوه. دراز بکش. حتی اگه بمیرمم بازم میتونم صداشو تشخیص بدم. این که جادوگری نیست. خب بعد از مرگ همه چهره و صداها رو میشنون. یه چیزی رو بهم بگو.
الان بیرون نشسته؟ اون قدم بیکار نیست که الان بیرون نشسته باشه. آره اومد کمک کرد و رفت. کمک؟ این که الان داری نفس میکشی به خاطر اونه. اگه اون پولو نمیداد شاید تا الان مرده بودی آخه. اگه من میمردم کی میفهمید که تو دلش برای منم جایی هست؟ ای بابا همچین چیزی نیست فراز. توی این شرایط هم داری بهش فکر میکنی؟ اون فقط و فقط به خاطر انسانیتش بهت کمک کرد، برای اینکه دوستت بود. پس یه ارتباطی هم به هم داریم، حتی اگه انسانیت و دوستی باشه. بچه از دست رفت. دست رفت. خدا برای اینکه صبر مردم آزمایش کنه اونا رو امتحان میکنه. آره، ان الله مع الصابرین. خدا همراه آدمای صبوره. خدا عالم مطلقه، اون همه چی رو میدونه. مادر درست میگه معصومه. صبور باش، قصه نخور. ما باید راضی به رضای خدا باشیم. فقط باید قوی باشی، ناراحت نباش. اگه برای صبرت شکرگزار باشی خدا بهت پاداشش رو میده. صبور باش عزیزم. من نمیتونم صبور باشم. ما باید قوی باشیم معصومه. دا ببین ما بلا رو داریم. بلال برای روشن کردن تاریکیه. زندگی ما کافیه خودتو از این غم نجات بده. اینقدر قصه نخور معصومه. احمد داره درست میگه. فکر نکن کل زندگیت همینه. صبور باش دخترم. بعضی از غمها بخشی از زندگی نیستن، کل زندگیتون میپوشونن. به چی نگاه میکنی؟ معصومه نیست، حسیناست. شماره‌مو گرفت تا حالتو بپرسه. ضمناً خیلی پیگیر حالتو بود. فکر کنم یه چیزایی باید بفهمی. گوشیا بده من. گوشیا بده. حالش چطوری؟ من کاملا خوبم. من زندم. و از امروز دیگه لازم نیست که به دوست من زنگ بزنی. متوجه شدی؟ میدونی من خیلی برای عمر طولانی دعا کردم. لازم نیست. اصلا لازم نیست که این لطفو به هم بکنی. لطفاً دعا نکن. دعا نکن. اما من میکنم. هر لحظه برای عمر طولانی دعا میکنم تا بالاخره بتونی معصومه رو فراموش کنی. حسینا بس کن. تو رو به خدا قسم این مزخرفاتو تمومش کن. آقا این مزخرف نیست، این خیانته. اگه به زودی زندگی معصومتو به جهنم تبدیل نکنم پس اسم من حسینا نیست.
حسینا حالت خوبه؟ مامان، بلال کجاست؟ نگرانش نباش عزیزم. اونجاست. بیا بریم داخل. من میارمش. احمد، منو ببر پیش بلال. خیلی پریشون به نظر میاد. خودش میاد عزیزم. بیایید برید، اونم میاد. بیا. بریم. بلال عزیزم، بیا اینجا. مامان بزرگ، من هیچ کاری نکردم. مامانم. پسرم، چرا همش داری توضیح میدی؟ هممون میدونیم کاری نکردی. این اتفاقم یه اشتباه بود. الان ناراحتی؟ مامان بزرگ، حال مادرم چطوره؟ مادرت حالش خوبه، اما یکم بیحاله. مثل من که زمین میخورم و زخمی میشم. دقیقاً همینطور. مامانت خیلی بد زمین خورده، واسه همین بدجوری زخمی شده و الان حالش یکم بده. این یعنی ما باید خیلی از مامانم مراقبت کنیم؟ کاملا. ما همه با هم باید مراقبش باشیم تا بتونه زودتر خوب بشه. خب؟ راستی تو هم باید بری مامانتو ببینی. باید بهش بگی که از الان به بعد حسابی ازش مراقبت میکنی. نه مامان بزرگ، مامان حتما دعوا میکنه. تازه پدرم با هم دعوا میکنه. کی اینو بهت گفته؟ به هیچ کس هیچی نگو. اگه هم بهشون بگی کسی به حرفت اهمیت نمیده. تازه همه با هم دعوات میکنن. بهتره اینجا توی خونه بمونی و به هیچ کس هم هیچی نگی. فهمیدی؟ خودم اینجوری فکر میکنم مامان بزرگ. ما وقتی اشتباه کنیم سرمون داد میزنن. اما برای اشتباهی که بابتش عذرخواهی کنیم سرمون داد نمیزنن. پس باید بری مامانتو ببینی. میخوای ببینیش؟ آره؟ آره. باشه، پس بریم. ماما، تو الان از من ناراحتی؟ نه عزیزم، تو با مهربونی ازم عذرخواهی کردی. دیگه ناراحت نیستم. مامان، برات یه هدیه درست کردم. یه هدیه عذرخواهی. اول چشماتو ببند.
این منم و اینم برادر کوچیکترمه. زود خوب شد تا بتونیم بریم اونو بیاریم. اون حتما منتظر منه. اون هیچ وقت بر نمی کرده. اون رفته پیش خدا. چرا ماما؟ من نصف لباسامو براش نگه داشته بودم، همینطور اسباب بازیامو. همه چی تموم شد. عزیزم، تو باید قوی باشی. اگه تو امید تو از دست بدی، چطور میتونی معصومه رو قانع کنی امیدوار باشه؟ چطور بهش امید میدی؟ همش دارم به معصومه فکر میکنم. وقتی قضیه رو بفهمه نمیتونه درد از دست دادن بچه‌ش رو تحمل کنه. مامان وقتی بفهمه که دیگه هیچ وقت نمیتونه مادر بشه، تحمل همه چی براش سخت‌تر میشه. نگرانم چی به سرش میاد. تا کی باید این زن رنج بکشه؟ وای خدای من، حسابی بهش آسیب زدم. انگار همه چی همون جوری شده که من میخوام. میبینی که چطور زمان و زیبایی تبدیل به طوفان میشن و زندگی تو خراب میکنه. مامان نمیدونم چطور بهت بگم که دیگه همه چی تموم شده. هر چی خدا بخواد. باید با خواستش زندگی کنی. الان باید تلاش کنیم تا بتونیم معصومه رو از این وضعیت نجات بدیم. احمد، در مورد اینکه چطور این قضیه رو به معصومه بگیم تو نگران نباش. وقتش که برسه باهاش حرف میزنم. خودم بهش میگم. ممنون مامان. ممنونم. به چی فکر میکنی؟ حسینا خیلی بدجنسه. دارم فکر میکنم به معصومه بگم مراقب نقشه های شومش باشه. اون حواسش به همه چی هست. از تو خیلی عاقل تره.
सपनों के टुकड़ों का मैं क्या करूं गोरी दिल पे जो मेरे में पल पल मरो سلام. حالت خوبه؟ نابود شدم. شکستم. چی شده معصومه؟ همه چی مرتبه؟ همه چی خوب بود. اما دیگه هیچ کس خوشحالی منو نمیبینه. فراز بچم. معصومه الو. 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 کی بود زنگ زد؟ خب خواهرم زنگ زده بود. کی بهش خبر داده؟ زنگ زده بود حال منو بپرسه و اون معصومه آروم باش. احمد معصومه میدونم که تو داری بیشتر از من زجر میکشی، اما منم بچه‌مو از دست دادم. چرا هیچ کس متوجه این موضوع نیست که منم به حمایت احتیاج دارم؟ یه شونه میخوام که روش گریه کنم. چرا کسی درد منو نمیبینه؟ خیلی وقت دارم به اون لحظه ها فکر میکنم، به لحظه های شادی که با هم گذروندیم. خیلی دلم برای اون موقع تنگ شده. احساس میکنم با این که پیش منی، اما فکرت با من نیست. این کارا با من نکن لطفاً. خواهش میکنم. ببین، من حتی نتونستم دکمه لباسم رو درست ببندم. لطفاً
مامان امروز میخوام املت بخورم. احمد لطفاً ببرش و به خدمتکار بگو صبونش رو درست کنه. پس امروزم با ما صبحانه نمیخوری؟ نه، شما بخورین. مامان من میخوام با تو صبونه بخورم، تو هم بیا. لطفاً ببرش، صبونش رو بهش بده. باشه، بریم بلال. نه احمد، تو حسه یه مادر رو درک نمی کنی. غم مرگ بچم تموم نمیشه. نمیتونم دوباره زندگی کنم.